شما در مسیری که انتخاب میکنید اگر عاشق نباشید، عاشقانه کار نکنید، به جای نخواهید رسید. متولد 1339 هجری شمسی در شهر رشت. ما از ابتدا عادت کردیم به نظم و انضباط و وقف کردن خودمون برای تحصیل. استاد ممتاز رشته مهندسی مکانیک دانشگاه علم و صنعت. الان حدود 3 دهه هست که در این دانشگاه مشغول فعالیت هستم. استاد نمونه کشوری. روز آخری که از دانشگاه داشتم میرفتم، منم سردر قدیم رو بوسیدم و به سردر دانشگاه گفتم که قول میدم یه روزی به عنوان استاد دانشگاه برمیگردم و به تو خدمت خواهم کرد. برنده جایزه علامه طباطبایی. اگر در مسیر کار شما به شما جایزه دادند، شما رو بردن روی کرسی و اونجا از شما تقدیر شد، خب خیلی خوبه، معلومه زحمتی کشیدید، ولی خیال نکنید اتفاقی افتاده. متخصص برجسته مهندسی مکانیک. یه وظیفه به دوش من هست که باید تلاش بکنم برای توسعه این فناوری در کشور. متخصص در حوزه مکانیک مواد کامپوزیت. ببین این ناحیه چیه الان که صافه؟ این ناحیه که در واقع این زاویه هی داشته افزایش پیدا میکرد بدون اینکه بار بره بالا. بعد یه دفعه یه پیکو داری میبینی؟ بله، دقیقاً همون نقطه‌ای که در واقع پلاستیسیتی شروع شد. اتفاق بعد بلافاصله دراپ شد. همین نقطه‌ای که در واقع مامان دراپ کرد. خب حالا اینو لود آن لودش کن، همین این چیز رو. به ثمر رساندن، تجاری سازی و صادرات برخی از تحقیقات کامپوزیتی. ما اعتقاد داریم که باید از آموزش، پژوهش، فناوری بریم به سمت بازاریابی و بازارسازی و بعد تجاری سازی و بعد دادن محصول به صنعت. مؤلف کتب و مقالات بسیار در حوزه مکانیک کامپوزیت ها. انجمنی به اسم انجمن کامپوزیت ایران را اندازی کردم برای صنایع. انجمنی به اسم انجمن علمی کامپوزیت برای دانشگاهیان راه اندازی کردم. مؤسسه‌ای رو در دانشگاه علم و صنعت به اسم مؤسسه کامپوزیت ایران من پایه‌گذاری کردم. حضور مؤثر در عرصه سیاست‌گذاری توسعه فناوری کامپوزیت. علم رسمی سر به سر قیل است و قال، نه از او کیفیتی حاصل نه حال. علم دانی چیست؟ علم عاشقی، مابقی تلبیس ابلیس شقی. استاد دکتر محمود مهرداد شکریه. شبکه دانشگاه تهران، شبکه حکمت و فرزانگی.